کارگر روز اعلام کیفرخواست عمومی علیه مناسبات سرمایه‌داری است. ضمن تبریک این روز، کیوسک امروز را به خبرهای در مورد وضعیت کارگران در ایران و شرق کردستان اختصاص دادیم. همچنین امروز مصادف است با 15 سالگرد جان باختن اعضای مرکز مطبوعاتی پژاک در بمباران جنگنده‌های ترکیه. این حمله هوایی با همکاری استخباراتی ایران و آمریکا صورت گرفت. گزارش هایی است که امروز در شهرهای مختلف تجمع و مراسم های ویژه روز همبستگی جهانی کارگران در حال برگزاری است. طی روزهای گذشته هم بازنشستگان، پرستاران، معلمان و کارگران در ایران و شرق کردستان به طرق گوناگون در اعتراض بودند. اعتصابات سراسری کارگران پیمانی نفت، پتروشیمی و فولاد در جریان است. کارگران و تشکل‌های مستقل تعیین 8 میلیون تومان برای حداقل دستمزد کارگران از سوی شورای عالی کار ایران را کشاندن بیشتر جامعه کارگری به زیر خط فقر می‌داند. زنان کارگر همسان دیگر کارگران در دیگر عرصه‌ها هم در پی احقاق حقوق صنفی و جنسی خود هستند و بر تداوم خیزش جنجیان آزادی تاکید دارند. این موضوعها و خبرهای دیگر در کیوسک امروز با ما همراه باشید. ابتدا نگاهی داریم به سطحید چند روزنامه چاپ امروز صبح تهران. وعده بر زمین مانده متناسب سازی حقوق کارگران با تورم تیتر روزنامه مردم سالاری است. این روزنامه نوشته دست کارگران در روز کارگر امسال از همیشه خالی تر است. اعتماد و استیضاح وزیر صنعت رضا فاطمی امین از دومین استیضاحش در 6 ماه گذشته نتوانست به سلامت عبور کند. گفتگوی روزنامه اطلاعات با محمد جواد ایروانی افزایش قیمت ارز و ناترازی های بودجه نرخ تورم را بالا برده است. گزارش روزنامه دنیای اقتصاد از وضعیت مسکن و آپارتمان سازی در تهران، رکود مسکن 8 ساله شد. روزنامه ابرار هم در مورد بحران دارو تیتر زد، فرار وزارت بهداشت از مسئولیت طرح دارویار. پانزده سال پیش و در چنین روزی مرکز مطبوعاتی حزب حیات آزاد کردستان پژاک مورد حمله هوایی رژیم ترکیه قرار گرفت. این حمله با همکاری آمریکا و ایران صورت گرفت. سال 2008 سال بسیار حساس و متفاوت در تاریخ جنبش آزادی خواهی کردستان بود. رژیم های ایران، ترکیه و سوریه در توافقی 3 جانبه با یکدیگر و با پشتیبانی قدرت های جهانی علیه هویت و موجودیت کردستان در همکاری بودند. اوج دشمنی این قدرت‌ها پیشتر و در مصون کردن رهبر اوجالان و تسریع حملات زمینی و هوایی علیه مناطق حفاظتی میدیا خود را آشکار کرد. افق سیاسی در خاورمیانه به دنبال لشکرکشی آمریکا به منطقه و گیر افتادن آمریکا در باتلاق عراق تاریک بود. رژیم ایران خصومت علیه مردم کردستان و جنبش آزادی‌خواهی را به صدر برنامه‌هایش برد. آمریکا سعی داشت که ترکیه را به عنوان عضو ناتو بین باتلاق بکشاند. غربی ها با حمایت از اسلام سیاسی در ترکیه و پشتیبانی از تلفیق ناسیونالیسم ترکی با ادعای نو عثمانیگری اسلامی دست ترکیه را در سرکوب تمامی نهادهای دموکراتیک باز گذاشتند. اما کنار رفتن لایسیته ترکی و تشدید حملات ترکیه به آزادی خواهان به ویژه جنبش آزادی کردستان، حکمان تهران را به صرافت نزدیکی با مواضع آنکارا میانداخت. همکاری میان ترکیه و ایران با آمریکا و عراق موجی از تندروهای اسلامی را بود و دیدار بشار اسد و اردوغان و ترافیک دیپلماتیک بین تهران، دمشق، آنکارا را معاهد همپیمانی میان سه پایتخت بود. زمستان 2008
هواپیماهای ارتش ترکیه هم در عملیاتی موازی و با همکاری اطلاعاتی و جاسوسی اسرائیل و آمریکا ده‌ها بار مناطق کوهستانی و روستای قندیل را بمباران کردند. در روز اول ماه می سال 2008 مرکز مطبوعات پژاک در منطقه مارادو مورد هجوم هواپیماهای ترکیه قرار گرفت و 6 کادر مطبوعاتی پژاک جان باختند. رامان جاوید، آرگش باور، فراد چله، وداد آمد، آرمنج مریوان و هرش مهاباد در این حمله به کاروان شهدای آزادی و مطبوعات آزاد پیوستند. دیاکوب بختیاری با کد انقلابی هرش آمد متولد 1981 مهاباد، کاردو علیالی با کد انقلابی آرگش باور متولد سال 1984 پیرانشهر، جمال رسولی با کد انقلابی آرمنج مریوان متولد 1975 مریوان، رحیم برنا با کد انقلابی رامان جاوید متولد 1979 مهاباد، محمد گرن با کد انقلابی وداد آمد متولد 1971 فارقین و بهجت تکین آل با کد انقلابی فراد چله متولد 1980 جولمرگ، 6 گریدای حزب حیات آزاد کردستان پژاک بودند که در این حمله جان باختند. کوردیناسیون پژاک آن زمان ضمن محکوم کردن این حمله اعلام کرد که همکاری آمریکا با ترکیه در هدف قرار دادن مرکز مطبوعاتی پژاک تنها در خدمت جمهوری اسلامی است. مرکز مطبوعاتی پژاک در بیانیه یاد خاطره شهدای رسانه‌ای را گرامی داشته و جزئیات توطئه‌ای که به دست ترکیه اجرا شد را بازگو می‌کند. یکم ماه می 2008 6 تن از اعضای کمیته مطبوعات پژاک در حمله جنگنده‌های هوایی ترکیه به کوه‌های کردستان جانشان را از دست دادند. کمیته مطبوعات پژاک در یک بیانیه می‌نویسد دولت ترکیه سرسپرده نظام سرمایه‌داری عضو ناتو و نامزد عضویت در اتحادیه اروپا این کشتار وحشیانه را در روز جهانی کارگر انجام داد که زحمتکشان و رنجبران آن را روز جشن خود می‌دانند. این بیانیه یادآوری می‌کند که دول اشغالگر ترکیه و ایران با کمک آمریکا، اروپا و عراق در سال 2008 ائتلاف چند جانبه علیه جنبش آزادی بخش خلق کرد تشکیل داده بودند. امریکا میخواست با خروج از عراق خلأ ایجاد شده را با دولت ترکیه که نقش ژاندارم نظام جهانی را بازی میکند پر کند. رژیم ایران نیز خود را آماده میکرد که به دنبال خروج امریکا از عراق هیمنه نظامی و سیاسی خود را به طور کامل بر عراق تحمیل نماید. امریکا و اروپا برای سازش با رژیم اشغالگر ایران حریم هوایی عراق را به روی جنگنده‌های ترکیه باز کردند که در میانه سکوت کشورهای مدعی دموکراسی و آزادی اروپا مرکز مطبوعات و اطلاع رسانی حزب حیات آزاد کردستان را بمباران کند. در آن حمله رامان جاوید، آرگش باور، فراد چله، هرش مهاباد، آرمانج مریوان و وداد آمد به کاروان شهیدان پیوستند. کمیته مطبوعات پژاک میگوید روز جهانی کارگر را در حالی گرامی می‌داریم که طبقه کارگر بیش از سال‌های گذشته تحت فشار و ظلم قرار دارد و روز به روز زندگیشان سخت‌تر می‌شود. یکی از رژیم‌های اشغالگر که برای رنج طبقه کارگر ارزشی قائل نیست رژیم ایران است که گرچه تظاهر به نظام جمهوری و اسلامی می‌کند اما در اصل یک نظام بورژوازی خدمتگزار نظام جهانی است. این بیانیه اشاره می‌کند که نظام بین‌الملل کوچکترین دغدغه‌ای برای جان و امنیت طبقه کارگر ندارد و بدون سرزنش رژیم ایران به دلیل نقض حقوق بشر و آزادی‌ها حتی سیاست‌های تجاری خود را با رژیم توسعه می‌دهد. نهادهای حقوق بشری که توسط سازمان ملل ایجاد شدند رسمی‌اند و نمی‌توانند که خواسته‌های فقرا را برآورده کنند. آنها می‌خواهند با ایجاد این نهادها رفتارها و اختیارات خود را توجیه کنند. کمیته مطبوعات پژاک در روز جهانی کارگر یاد و خاطره شهدای رسانه آزاد رامان جاوید، آرگش باور، فراد چله، هرش مهاباد، آرمانج مریوان و وداد آمد را گرامی داشته و می‌گوید این رفقا وفادارترین فرزندان، کارگران واقعی مردم، ملت‌ها و آزادی‌خواهان جهانند که فکر و فلسفه‌شان
به واقعیت مبارزه و نقطه عطفی در راستای آزادی خلق‌های ایران و مردم ما در شرق کردستان بدل شد و از سوی به شرمساری نظام جهانی و شکست سیاست فاشیستی آکپ مهپه و حکومت اشغالگر ترکیه انجامید. گروهی از فعالین زن در سنه روز جهانی کارگر را گرامی داشتند. به گزارش آژانس خبری ژنها، زنان پیام های خود را بر روی کاغذ های سرخ نوشتند و در مسیرهای پر رفت آمد سنه روی درختان چسباندند. روی این برگه ها از جمله نوشته بود: زنده باد 1 می روز جهانی کارگر، کارگران جهان متحد شوید و ژن ژیان آزادی. علی‌رغم ممنوعیت برگزاری مراسم 1 می در ایران، شهر سنه هر سال صحنه برگزاری مراسم‌های متعددی به مناسبت این روز است. در آستانه روز جهانی کارگر، دست کم 10 فعال کارگری دیروز در سنه از سوی صدات خبری اداره اطلاعات و اطلاعات نیروی انتظامی این شهر احضار و برای چند ساعت مورد بازجویی قرار گرفتند. گزارش حاکی است که صدات خبری اداره اطلاعات و حفاظت اطلاعات نیروی انتظامی سنه روز گذشته از طریق تماس تلفنی مظفر صالح نیا، شریف ساعت‌پنا، رامین کریمی، هاجر سعیدی، کامران ساختمانگر، رضا امجدی، سوسن رازانی، حبیب الله کریمی، ربوار عبداللهی و توفیق محمودی را به این دو نهاد امنیتی احضار کرده و مورد بازجویی قرار دادند. پس احضار این 10 فعال کارگری از آنها خواسته شد که با امضای تعهدنامه کتبی از حضور در تجمعات اعتراضی روز جهانی کارگر خودداری کنند. این دو نهاد امنیتی همچنین تهدید کردند که در صورت برگزاری مراسم روز جهانی کارگر و شرکت در این مراسم علیه آنها پرونده قضایی تشکیل خواهند داد. طبق این گزارش همچنین امید اسدی، فعال کارگری اهل کامیاران و ساکن سنه، به اداره اطلاعات این شهر احضار شد. احضار این 11 فعال کارگری کرد در حالی است که در سالهای گذشته به دلیل فعالیت‌های صنفی و شرکت در مراسم روز جهانی کارگر بارها به نهادهای امنیتی استان سنه احضار و بازداشت شدند. کولبر نیوز در گزارشی از کشته و مجروح شدن و یا مفقود شدن دست کم 191 کولبر در فاصله اول ماه می 2022 تا اول ماه می امسال یعنی 2023 خبر داد. به گزارش کولبر نیوز، از اول ماه می سال 2022 تا اول ماه می 2023 بیش از 153 کولبر زخمی و 38 کولبر نیز جانشان را از دست دادند. بیش از 170 شد مورد این تعداد کولبر قربانی شده، 92% با شلیک مستقیم نیروهای نظامی صورت گرفته است. همچنین در گزارش سالانه کولبر نیوز که برای پایان سال 1401 منتشر کرد، از کشته و زخمی شدن حداقل 234 کولبر در مناطق مرزی و مسیر بین جاده های استان های ارومیه، سنه و کرمانشان بر اثر عواملی همچون تیراندازی مستقیم نیروهای نظامی رژیم، بهمن و سرمازدگی، رفتن روی مین، سقوط از کوه و ارتفاع و سایر موارد خبر می‌دهد. از این تعداد جمعاً 39 کولبر معادل 17% کشته و 195 کولبر معادل 83% زخمی شدند. از مجموع 234 کولبری که در سال 1401 کشته و زخمی شدند، جمعاً 172 مورد معادل 74% با تیراندازی مستقیم نیروهای نظامی صورت گرفته است. بر اساس گزارش رسمی رسانه های ایران، طی سال گذشته 1900 کارگر قربانی حوادث کار شدند.
بر اساس گزارش خبرگزاری کار ایران ایلنا و به نقل از مسعود قادی پاشا معاون پزشکی و آزمایشگاهی سازمان پزشک قانونی ایران، در مجموع 1900 کارگر در سال 1401 در حوادث ناشی از کار جان خود را از دست دادند که در مقایسه با مدت مشابه سال قبل که آمار تلفات 1926 نفر بود 3.1% کاهش داشته است. از کل تلفات حوادث کار در سال گذشته 1870 نفر مرد و 30 نفر زن بودند. این در حالی است که تعداد مردان فوت شده در حوادث کار در سال 1400 1910 تن و تعداد زنان 16 نفر بود. مسعود قادی پاشا خاطر نشان کرد در این مدت استانهای تهران با 399 نفر، اصفهان با 176 نفر و استانهای خراسان و مازندران با 116 فوتی بیشترین آمار و استانهای کهکیلی و بوی رحمت با 3 نفر، زنجان با 5 نفر و ایلام با 9 فوتی کمترین آمار تلفات حوادث کار را داشتند. و همچنین تصریح کرد سقوط از بلندی همواره بیشترین سهم را در آمار تلفات حوادث کار به خود اختصاص می‌دهد و نزدیک به نیمی از تلفات را شامل می‌شود. در سال گذشته نیز 861 نفر از قربانیان حوادث کار به دلیل سقوط از بلندی جان خود را از دست دادند که 3.45% کل تلفات را در مر می‌گیرد و 3.1% رشد داشته است. در سال گذشته آمار مصدومان حوادث کار که به مراکز پزشک قانونی مراجعه کردند 3.7% کاهش یافته. در این مدت 26,074 مصدوم حوادث کار به مراکز پزشک قانونی مراجعه کردند که 1,293 نفر آنان زن و 24,781 نفر مرد بودند. تشکل‌های صنفی و مدنی مستقل در ایران و شرق کردستان به مناسبت روز معلم و روز جهانی کارگر قطعنامه مشترک صادر کردند و میگویند این حکومت جمهوری اسلامی نه شایسته بقاست و نه قادر به ادامه حیات است. در این قطعنامه که روز یک شنبه 10 اردیبهشت و در آستانه روز جهانی کارگر و روز معلم در ایران منتشر شد، جمهوری اسلامی حکومتی توصیه شده است که در مدارس دختران جوان و نوجوان را هدف حملات شیمیایی قرار می‌دهد و زنان را به مصابه ستون اصلی یک جامعه انسانی علاوه بر محروم کردن از پایه‌ای ترین حقوق انسانیشان در خیابان مورد ددمنشان ترین حملات جسمی و روحی قرار می دهد. فساد و غارتگری بخش مهمی از موجودیت آن است. حتی به مدت یک هفته قادر به مهار تورم و گرانی نیست و یک جامعه 90 میلیونی را در کشوری ثروتمند غرق در فقر و فلاکت کرده است. تشکل‌های امضا کننده این بیانیه تأکید کردند که همه جامعه از جمله معلم، کارگر، سینماگر، هنرمند، فعال مدنی و سیاسی، پیر و جوان در مقابل جمهوری اسلامی قرار دارد. شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرهنگیان ایران، اتحاد بازنشستگان، کانون مدافعان حقوق بشر، اتحادیه آزاد کارگران ایران، سندیکای کارگران شرکت نیشکر هفت‌تپه، انجمن صنفی کارگران برق و فلز کرمانشاه، سندیکای نقاشان استان البرز و اتحادیه تشکل‌های دانشجویان دانشجوی متحد، شورای سازماندهی اعتراضات کارگری پیمانی نفت و ندای زنان ایران از جمله تشکل‌های امضا کننده این قطعنامه هستند. این تشکل‌ها خواستار آن شدند که همه کارگران، معلمان، زنان، دانشجویان و عموم توده‌های ستمدیده مردم ایران به تشکل‌ها و شورای محیط کار و محلات بپیوندند و مبارزات خود را برای گذار از شرایط موجود به شکل‌دهی آینده متکی به اراده، اتحاد و همبستگی خود سازند. این تشکل‌ها همچنین 12 مطالبه پیشین خود را تکرار کردند، از جمله آزادی فوری و به قید و شرط همه زندانیان سیاسی، منع جرم انگاری فعالیت‌های سیاسی و صنفی و مدنی و محاکمه علنی آمرین و آمرین سرکوب اعتراضات مردمی، ممنوعیت کار کودکان و تأمین زندگی و آموزش آنان جدای از موقعیت اقتصادی و اجتماعی خانواده از دیگر مطالبات مطرح شده توسط این تشکل‌ها است. شماری از فعالین کارگری همراه با شماری از نویسندگان و زندانیان سیاسی پیشین در آستانه روز جهانی کارگر دیروز با انتشار منشور آزادی و رفاه برابری با
معامله همین که بسیاری از مصائب کشور ناشی از حکومت جمهوری اسلامی است بر مخالفت تمام مظاهر حکومت دینی تأکید کردند. منشور آزادی رفاه برابری با امضای دهاتن از فعالان کارگری و صنفی روز شنبه 9 اردیبهشت 1402 منتشر شد. در این منشور 20 خواسته اصلی امضا کنندگان که به گفته آنها همسو با جنبه های آزادی خواهانه و برابری طلبانه جنبش زن زندگی آزادی است مطرح شده و بر این نکته که جمهوری اسلامی زندگی ایرانیان را به جهنمی آکنده از استبداد و بی‌حقوقی، رنج و عذاب، ناامیدی و مرگ و نیستی تبدیل کرده تأکید شده است. از دیگر خواسته های مطرح شده در این منشور میتوان از لزوم شکل گیری حکومتی بر مبنای جدایی کامل دین از حکومت، آزادی های بی حصر و استثنایی سیاسی، برابری حقوق زن و مرد، به رسمی شناختن حق انتخاب هویت و گرایش جنسی، لغو اعدام و لغو هر گونه ستم بر اساس تعلق های ملی، قومی، نژادی و مذهبی نام برد. امضا کنندگان این منشور با اشاره به مشکلات متعدد از جمله تبعیض و نابرابری های گسترده علیه زنان، سرکوب انواع مختلف آزادی های سیاسی، تخصیص بودجه های کلان به امور امنیتی و نظامی، تقسیم جامعه به عوام و خاص در این منشور نوشتند که خواسته های آنها فراتر از رهایی از استبداد دینی است و آنچه در نهایت باید از میان برد رابطه خرید و فروش نیروی کار است. در بخشی از این منشور با تاکید بر جدایی کامل دین از حکومت، امضا کنندگان منشور بر ممنوعیت تفتیش عقیده و تدریس تعلیمات دینی در مراکز آموزشی، حذف مضامین دینی از قوانین و آموزش و پرورش، حذف هویت دینی افراد از مدارک شناسایی، ممنوعیت دخالت حکومت در تعیین مطالب آموزشی و حمایت حکومت از هر گونه دین و مذهب، سبد نهادهای دینی و اماکن مذهبی به عنوان نهادهای خصوصی، ممنوعیت مراسم مذهبی مغایر با کرامت، سلامت و آسایش انسان‌ها تأکید کردند. امضا کنندگان این منشور همچنین برخورداری تمام افراد جامعه از آزادی‌های بی حصر و استثنایی سیاسی از قبیل آزادی بیان، عقیده، مطبوعات و رسانه‌ها، تشکل اعم از انجمن، کانون، اتحادیه، شورا، حزب، اعتصاب، تجمع، تحسن، تظاهرات و راهپیمایی شدند. آنها همچنین در بند سوم این منشور خواهان آزادی بی قید و شرط تمامی زندانیان سیاسی و عقیدتی، انحلال تمام نهادهای سرکوب و ممنوعیت هر گونه شکنجه اعم از روحی و جسمی و واداشتن متهمان به اعتراف علیه خود یا دیگری و یا به رسمیت شناختن حق دادخواهی برای تمام کسانی شدند که متحمل سلب حیات از اعضای خانواده یا هم‌نوعان خود شدند. در بخش دیگری از این منشور با طرح مطالبه انحلال دادگاه‌های ویژه، علنی بودن دادگاه‌ها با حضور هیئت منصفه، انتخاب آزادانه وکیل دلخواه، رایگان بودن امور دادرسی، تعلیق تمام احکام قضایی صادره و بازنگری آنها در دادگاه‌های صالح با حضور هیئت منصفه بر لغو مجازات اعدام تاکید شده است. انتخاب آزادانه وکیل دلخواه، رایگان بودن امور دادرسی، تعلیق تمام احکام قضایی صادره و بازنگری آنها در دادگاه‌های صالح، ممنوعیت انجام وظیفه نیروهای نظامی و انتظامی با لباس‌های شخصی و بدون یونیفرم و انحلال هر گونه سازمان انتظامی و اطلاعاتی و امنیتی مخفی بخش دیگری از خواسته‌های این منشور است. امضا کنندگان منشور در ادامه خواستار الغای هر گونه ستم بر اساس تعلق‌های ملی، قومی، نژادی و مذهبی و برابری حقوق شهروندی برای تمام ایرانیان صرف نظر از زبان، پوشش، فرهنگ، نژاد و مذهب آنها و اولویت دادن به بازسازی مناطقی که به علت تعلق‌های فوق از رشد اقتصادی محروم مانده اند شدند. امضا کنندگان این منشور بر الغای کار کودکان و نوجوانان زیر 18 سال و تأمین معاش آنها به صورت ماهانه، برخورداری همه مردم از مسکن مناسب، تأمین بهداشت و دارو و درمان رایگان برای عموم مردم، آموزش و پرورش رایگان عمومی در تمام سطوح، حمل و نقل درون شهری رایگان برای عموم مردم، مهد کودک رایگان، حفاظت از طبیعت و جلوگیری از هر گونه آلودگی محیط زیست و ایجاد امکانات مدرن لازم برای رفاه بیشتر و زندگی بهتر روستاییان نیز در این منشور تأکید کرده و در بخش دیگری از آن خواهان آن شدند که حداقل دستمزد ماهانه کارگران بر اساس ثروتی که آنها برای جامعه تولید کردند به اختصاص مقدار هرچی بیشتر از این ثروت به ارتقای سطح زندگی و رفاه کل مزدبگیران تعیین شود. همچنین خواستار تعیین دستکم 18 میلیون تومان به عنوان حداقل دستمزد کارگران شدند. برخورداری تمام افراد جامعه از تامین اجتماعی شامل حقوق بازنشستگی از کار افتادگی و بیمه بیکاری و همچنین لغو هر نوع قرارداد استخدام موقت، کاهش ساعت کار روزانه و الغای شبکاری جز در موارد ضروری و اضطراری هم در منشور آزادی رفاه برابری مورد تأکید قرار گرفته است. در میان امضا کنندگان این منشور نام شماری از کنشگران شناخته شده حوزه کارگری و فعالان مدنی از جمله اسماعیل بخشی، آرش صادقی، علی نجاتی، رضا خندان مهابادی،
حسین پرهیزکار، محسن حکیمی، روزبه درنشان، احمد زاهدی لنگرودی، فرامرز صدهی، سارا سیاهپور، فخری شادفر، سید علی صالحی، منیج گازرانی، ابراهیم گوهری، اسکندر لطفی و جمیلی مصدق را می تواندید. اسماعیل عبدی در پیامی به تقارن روز معلم در ایران و روز جهانی کارگر با یکدیگر اشاره کرده و نوشته که گویی ابر و باد و مه و خورشید و فلک دست به دست هم دادند تا به این دو گروه زحمتکش و ستم دیده این پیام را برسانند که سرنوشت مشترکی دارند. اسماعیل عبدی یک عضو کانون صنفی معلمان تهران است که از سال پیش با اتهامات سیاسی پشت میله های زندان به سر میبرد. او در نامه خود از زندان کچویه کرج به بحران شدید معیشتی معلمان و کارگران اشاره کرده و نوشته که سالیان مدیدی است این دو قشر تلاشگر به مدینه ترین شکل ممکن خواسته های قانونی خود را به اطلاع مسئولان رساندند، اما هیچگاه به اندازه مبارزات مدنی خود نتوانستند به حقوق قانونی خود دست پیدا کنند. این فعال صنفی معلمان خطاب دولتمردان تصریح می کند وقتی با اعتراضات مدنی برخورد غیرقانونی و خشن صورت میگیرد و به هیچ کدام از این خواسته ها وقی نهاده نشود، نتیجه آن را در اعتراضات گسترده خیابانی خواهند دید. عبدی می نویسد شهروندان این کشور صرفا خواسته های طبیعی و قانونی خود را طلب می راه را بر بیان مشکلات کارگران بسته است. هر گونه اعتصاب و تجمع اعتراضی آنان را جرم‌انگاری می‌کند و با فعالان کارگری به زبان تهدید و شکنجه و زندان سخن می‌گوید. در این بیان تأکید شده است با گذشت 44 سال از استقرار جمهوری اسلامی، حاکمیت نه تنها هیچ گام مثبتی در جهت تحقق خواسته های برحق کارگران برنداشته یا به شیوه های مزاورانه آنان را از حق تشکل یابی مستقل محروم کرده و همواره با زور و سرکوب پشتیبان حقوق کارفرمایان بوده است. کانون نویسندگان ایران در دفاع از آزادی، اندیشه و بیان به هیچ حصر و استثناء برای همگان، خواهان آزادی بی قید و شرط همه فعالان کارگری در بند از جمله کیوان مهتدی عضو کانون نویسندگان ایران و دیگر زندانیان سیاسی و عقیدتی است. بله بینندگان گرامی، در این قسمت از کیوسک همراه میشیم با همکارانمان در مرکز خبر آریان برای مطلع شدن از آخرین گزارش‌های رسیده به این مرکز. لوان محمدی روزنامه‌نگار با ما هستن. لوان خسته نباشید. میگم سرتیتر خبرهای امروز در مرکز خبر چیه؟ خیلی ممنون آرام. امروز طبق مشورتهایی که در مرکز خبر انجام شد، همانطور که مستظر هستید، امروز روز جهانی کارگر 1 می در واقع مهمترین سرخط خبرهای رو امروزمون در واقع حول این روز قرار خواهد گرفت. در واقع در مورد مراسم ها چه در
جاهای مختلف اقصا نقاط جهان و چه در شهرهای مختلف ایران و شرق کردستان و همچنین تظاهرات و تجمعاتی که به مناسبت این روز برگزار میشه. به عنوان مثال مثلا در امروز در شهر سنه و کامیاران تصاویر به دست ما رسیده که شهروندان و فعالین کارگری از جمله زنان و جوانان با مراسم‌های مختلفی این روز رو گرامی داشتند و همچنین بیانیه‌ها و در واقع که از سوی نهادهای مختلف کارگری در واقع برای امروز این روز صادر میشه ما اینا رو پوشش خواهیم داد و همچنین در مورد تداوم فشارها و سرکوبها علیه فعالین کارگری جالب اینجاست که در آستانه این روز طی روزهای گذشته و امروز هم در واقع فشار سرکوب علیه فعالین کارگری تشدید شده و ما حتما این خبرها رو پوشش خواهیم داد و همچنین اعتراضات و اعتصابات کارگری که در واقع در هم از جمله آن میتونیم به کمپین سراسری 402 یا 1402 اشاره کنیم و در واقع اخباری هم در مورد وضعیت کارگران در سالی که گذشت در واقع خبرگزاری های حقوق بشری مختلفی چه در مورد حتی کولبران و چه در مورد وضعیت کارگران در سال گذشته در واقع گزارش های منتشر کردن و ما اونا رو بررسی خواهیم کرد و همچنین علاوه بر روز جهانی کارگر ما اخبار دیگری در مورد امروز اشاره کنم که روز 15 سال روز شهادت 6 تن از گریلای مطبوعات پژاک است که بر اثر حمله هوایی جنگنده های ترکیه در سال 2008 به شهادت رسیدن و همچنین اخباری در مورد انتخابات آتی ترکیه در 14 می ما در واقع پوشش میدیم خبرها رو و مثلا به عنوان نمونه امروز جمیل بایک ریاست مشترک شورای جای کجکه در گفتگو با خبرگزاری فرات از همه مخالفان فاشیسم در ترکیه خواسته که انتخابات 14 می را فرصتی تاریخی برای تحول آفرینی بدانن و همچنین امروز ما نگاهی هم داریم به وضعیت دانش آموزان در ایران و شرق کردستان در راستای تداوم مسمومیت‌های سریالی که امیدواریم امروز در واقع هیچ مدرسه دخترانه یا پسرانه هدف این حملات قرار نگیرن و دانش آموزان در امنیت و سلامت کامل به تحصیلشون ادامه بدن و همچنین تداوم نافرمانی‌های مدنی در واقع علیه فشارها و سرکوبهای رژیم علل خصوص در مورد حجاب اجباری آرام فعلا چیزایی که در واقع تا این لحظه ما در واقع در بولتنهای خبری ما وجود داره بدین صورت بود. بله قطعا خبرهای تازهی که به مرکز میرسد شما پشت خواهید داد. با تشکر لوان محمدی برای شرکت در کیوسک امروز روزنامه‌نگار از مرکز خبر آریه. با تشکر شما. صدای زنان افغانستان این روزها در بسیاری از مراکز جهانی به بلندی شنیده می شود. آنها از پیشنهاد سازمان ملل و نیت برخی کشورهای جهان برای به رسمیت شناختن طالبان خشمگینند و خشم خود را از همه ظلم را فریاد می زنند. زنان افغانستان روزهای سختی را زیر سلطه گروه تبهکار طالبان سپری می کنند. زرمی دختر 16 ساله یکی از آخرین قربانیان است. شبکه‌های زنان میگویند یک طالب در شهر فیروزکوه میخواست که به او تجاوز کند که با مقاومت زرمی مواجه شد. او با تفنگچه هدف شلیک گلوله قرار گرفت و جانش را از دست داد. در حالی که این گروه ضد بشری مرتکب جنایات روزمره علیه زنان میشود و تمامی حقوق آنها را غصب کرده، به نظر میرسد سازمان ملل و کشورهای جهان میخواهند طالبان را به عنوان حکومت مستقر افغانستان به رسمیت بشناسند. جمهوری اسلامی ایران از جمله کشورهایی است که رابطه گرمی با طالبان دارد و از سرانش در تهران میزبانی می کند و به کابل هم نماینده می فرستد.
آنها ظاهری متفاوت و منطقی مشترک دارند. می‌جنگیم، می‌میریم، حق خدا می‌گیریم. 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 دو روز پیش گروهی از زنان معترض با راهپیمایی در کابل پایتخت شعار دادند: می‌جنگیم، می‌میریم، حقمون رو می‌گیریم. ما زنان بیداریم، از تبعیض بیزاریم. زنان افغانستانی در شهرهای مختلف جهان تجمعات مشابهی با خواسته های مشابه برگزار کردند، از جمله دیروز در فرانسه. هر نشست با گفتمانی برای بررسی و به رسمیت شناختن گروه طالبان، توهین به مردم افغانستان و حمایت از تروریست ها و ناقضین حقوق بشر میباشد. معصومه ایوبی، یکی از اعضای جنبش خودجوش زنان معترض افغانستان، به خبرگزاری ژنها میگوید به رسمیت شناختن طالبان مهر تایید بر آپارتاید جنسیتی و ظلم و وحشت طالبان میزند که توسط آنان زنان از کوچکترین حقوقشان محروم شدند. این بار هم طالبا آمدن با میلی تفنگ و شلاق صحنه اعتراض ما را به هم زدن و معترضین را متفرق کردن. ما زنان برای مبارزه عهد بستیم. مبارزه ما دادخواهی برای حق ماست. شکیبا فرخ افندی یکی دیگر از تجمع کنندگان است که پیشنهاد سازمان ملل را زیر سوال میبرد. با اینقدر ظلم و بدبختی علاوه طالبان بالای ما، مردم افغانستان محدودیت های کار زنان، تحصیل دختران و نقد حقوق بشر آورده اند، سازمان ملل چگونه توانست این پیشنهاد را بدهد که طالبان به رسمیت شناخته شوند؟ امکان ندارد که طالبان به رسمیت شناخته شوند، چون یک حکومت نیست، یک گروه تروریستی اشغالگر معاملگر است و قشر بزرگ جامعه که زنان است حذف کردند. اعتراضات و مبارزات ما ادامه دارد و به تمام جهان صدایی از حق و و ما در پایانی کیوسک با تشدید نبردها در سودان، شهروندان سوری به دنبال راهی برای بازگشت به خانه هایشان میگردند. از جمله بیش از 200 خانواده کرد ساکن خارتوم پایتخت بودند که بسیاری به شهرهای اطراف پناه بردند. گزارش ها که جمعیتی از کردهای روژاوا از جمله گرفتار شدگان در سودان هستند. شهروندی به نام خلیل حاج مسلم که از 10 سال پیش در نزدیکی خارتوم مشغول حفر چاه بوده است، به خبرگزاری هاوار گفته که اکنون به شهر شمالی اتباره آوار شدند. او از وضعیت سودان را فاجعه بار و غم‌انگیز توصیف کرده و گفته اوضاع روز به روز بدتر می شود و علاوه بر درگیری ها، دزدی و غارت توسط باندهای مسلح افزایش یافته است. طبق اعلام دیدبان حقوق بشر سوری، از زمان آغاز جنگ در سودان دست کم 15 شهروند سوری در این کشور جان باختند. اکثر خانواده های خارجی ساکن سودان موفق به خروج از این کشور شدند، اما جامعه سوری هیچ پاسخ یا کمکی از دمشق برای تخلیه دریافت نکردند. خودمدیریتی شمال شرق سوریه برای نجات این شهروندان پیش قدم شده و یک کمیته تخصصی برای بازگرداندن شهروندان مناطق خودمدیریتی تشکیل داده است. این کمیته با اعلام راه‌های تماس، وظیفه ارائه مشاوره های لازم و نقشه بازگشت را بر عهده دارد و از هر گونه تلاش حمایتی و تسهیل کننده برای گرفتار شدگان در سودان استقبال میکند. بدین ترتیب به پایان کیوسک امروز رسیدیم. با تشکر که تا پایان همراه ما بودید.